با تقریب خوبی همیشه ناموفقم تو ثبت و ویدیو کردن چیزایی که باهاشون درگیر بودم در طول تجربه اثر و این مسئله صرفا به بخش احساسی هم ربطی نداره. ممکنه اثری که میبینم تکنیکالی چیزی باشه که توجهم رو جلب میکنه و به نسبت بهش چیزی رو میفهمم یا یادداشت میکنم که میخوام یاد بگیرم، ولی اون پیچیدگی روند فیلم یا هر آنچه که داره رو تبدیل به یه چیز به هم ریخته میکنم و راجع بهشون صحبت میکنم که یه سری جا برام قابل درکه چرا این اتفاق میفته و راه حل هاش هم چیه، ولی خب تصمیم های شخصی خودم و اون دایرکشنی که میخوام به ویدیو بدم رو هم باید در نظر بگیرم. وقتی اکت 1 سیزن 2 تمام شد از همون لحظه میدونستم میخوام چی بگم تا چند روز بعدش که گذشت و حرفام عوض نشد. حتی با اینکه فرصت دادم به خودم یکم بگذره که به خاطر لحظه و احساساتی که درشون درگیر بودم چیزی رو جا نندازم یا اشتباه کنم یا شدت بهشون بدم. ولی اکت 2 باز از اون تجربه‌ای که گذر زمان هیچ کمکی نمیکنه که من بتونم ویدیو بهتری در بیارم یا یه سه جا نظرم عوض بشه و از این احساسات در مثلا یه مدتی که بگذره حرفا منطقی تر شه و یه سری خطاها رو بهتر ببینم. اکت 2 تموم که شد یک سری لحظاتش رو نشستم چندین بار دیدم، ولی نه تنها کافی نبود بلکه مبهوت شده بودم و نمیدونستم چی کار کنم. فکر کنم تا 2 ساعتی بدون اینکه متوجه بشم به هیچی و وید زل زده بودم. هر چی تلاش کردم در لحظه توی اون حس نتونستم ویدیو رو رکورد کنم. میتونستم تصور کنم چه ویدئویی میتونم در بیارم و اون حس رو چقدر خوب قراره بتونم کپچر کنم، ولی بازم نمیتونستم. یعنی همون لحظه هم میدونستم که نمیتونم. خلاصه که مثلا همیشه شاخه به شاخه جلو خواهیم رفت و من چیزایی که در لحظه مینوشتم رو دقیقاً همونطوری به ویدیو میارم. باز دوباره قبل اینکه شروع کنم اکت 2 رو یک سری چیز رندوم برای خودم نوشته بودم که بهشون اشاره میکنم. چیزای مختلف مثل اینکه آقا آرکین چقدر تو پارالل استوری تیلینگ و منیج کردن چیزای میکرو و ماکرو تو همه چی خوبه و فکر نمی‌کنم با توجه به اکت 1 از چیزی بخواد بزنه، ولی دوست دارم ببینم چطور این مسئله سرعت رو در میاره یا یه جایی یه نقضی از خودش نشون میده یا نه. این دابل مینینگ ها یا یه عملا مولتی مینینگ ها با این وضعی که آرکین داره، این 0 و 1 نبودنه، هر چیزی که میخواد تغییر کنه چطور تغییر میکنه و چطور اینو در میاره. بالاخره آرکین تو نوشتن و تغییر دادن یا واکنش کاراکترهاش به تروما یا هر چیزی که هست کلا مربوط میشه به این روابط انسانی فوق العاده است. یه داستانی که اون خطاهای انسانی رو هم وقتی تو کاراکترهاش قرار داده پرفکت نوشته. رندوم بودن زندگی یا چیزای کوچیک و درشتی که ما رو به یه مسیر عجیب و غریب هل میده و اهمیت هر کاراکتر و هر کنش و چطور چیزها میتونست فیکس بشه. چطور الان کاراکترها میتونن کاری رو بکنن با توجه به حضور وارویک که به اون کاراکتریزیشنشون نمیخوره. که خب همینم خیلی خوب در آورده. کاراکترها کارهایی رو میکنن که انگار به اون کاراکتریزیشنشون نمیخوره. مثلا همون اکتیک و سویکا، یا مثلا همین که امیدوارم فایت ها چطور باشن با اسلو موشن و این حرفا اذیت نکنن، چون کوریوگرافی که اینا در میارن اصلا هر فایت، هر ایمپکتی که هر مشت و لگد و هر آنچه که هست داره فوق‌العاده است. صرفا نیاز یه نگاه به سیزن 1 بکنید و کلی ویدیویی که بابتش هست از طرف خود آرتیستان، نه مخاطب معمولی. سوء استفاده نکردن از اطلاعاتی که مخاطب فقط داره و اینکه هر چیزی که من میدونم دلیل بر نمیشه که کاراکترها هم بدونن. کاراکتر دیولپمنت با فان باشه، نه صرفا تراژدی، همه چی. این اصلا با سینا حتی صحبت می‌کردیم راجع به اینکه میگفت من به مغزم دارم فشار میارم که بفهمم چی این همه جزئیات و اینطور بودم آقا مسابقه نیست، اصلا نمیخواد همه چی رو بفهمی، اول از اون کلیات لذت ببر. یعنی همونقدر که خودت میتونی با اثر درگیر شو، نه بیشتر که زور بزنی برای سر به عقب بکشته. این چیزی که دارم میگم اهمیتی نداره، ولی دقیقاً نکته حرفام اینه که داشتم با هر کسی صحبت میکردم و هر چیزی مینوشتم به جز اینکه اثر رو استارت کنم. حتی 2-3 ساعت عقب انداختم و در لحظه ندیدم با اینکه میتونستم، چون صرفا حساب انگلیسی فقط نیاز بود، ولی یه لرزی داشتم. اون تجربه که اپیزود 1 تو اکت 1 داشتم رو اینجا نداشتم. همون اکت 1 دیگه خیالم راحت شده بود که اثر خوب در اومده و میدونستم میتونم خودم رو بهش بسپرم و حدودی هم میدونستم با چی طرفم تو اکت 2. پس خیلی تجربه عجیب و غریبی میدونستم قراره بشه. اصلا این ماه اخیر درگیری رولر کوستری از احساساتم و حال خیلی عجیبی هستم. نه تنها کلی اثر خوب تجربه کردم بلکه کلیشون بروز هستن. از اینکه چیز جدیدی موجود نیست نمیرم سراغ اثرهای قدیمی، درگیرم با لوک بک، آرکین، متافور و ترکیب اینا با یک سری چیزهای دیگه در این بازه زمانی تجربه منو توی حالتی قرار داد که تجربه هر اثری به شدت عزیزه و خیلی خاصه و حالا یه چیزی که دوست دارم استرس نسبت بهش میتونه خب بیشترم باشه، همونطوری که تو فرست ایمپرشن اکت 1 گفتم. ولی اپیزود 1 شروع شد، اولش واکنش‌های معمولی داشتم، مثل اینکه کاش دست سویکا مثلا کنده
تمیم شد، چون خیلی داستانی هم حتی خوبه و کارو در میاره، همزمان داره چندین تا کارو میکنه. اصلا خود جینکس باعث شد دست سویکا کنده بشه، پس الان میگه من قراره اینو فیکس کنم، فیکس میکنه. اون بخش گمبلر و فان کاراکتر سویکا رو بهش اضافه میکنه. داشتم به این جزئیات توجه میکردم که یهو سینج دستشو برید و من درجا میدونستم با چی طرفم. یعنی آخ از اون لبخند و ذوق و استرسی که داشتم بابت اینکه چی میشه. یعنی من از پارسال به نحوهای مختلفی تو همین چنل صحبت کرده بودم که آقا چی جینکس و وای به هم برمیگردونه. این ایستادن جلوی بدتر میتونه باشه. این قضیه که اصلا جینکس هنوز کامل هیل نشده و تو شرایط بد قرار بگیره چی میشه. و اصلا خیلی چیز عجیب بود. این اکت 2 یه چیزی بود که به قول یکی تو کامنت یوتیوب هم منو هیل کرد، همون خورد کرد. اپیزودی که هنوز هیچی نشده بود، صرفا از خفن بودن پیووی وارویک با اون شکل هاررش و همه اینا داشتم عشق میکردم. یه چیزی رو بگم تو پرانتز، بعد در نظر بگیریم هر چقدر هم که آرک مخاطب خودشو داشته باشه، لیک هنوز کامیونیتی داره که شامل بیشتر از 200 میلیون پلیره و قطعا خراب نمیکنه این حضور وارویک و سورپرایز هاشو برای هیچ مخاطبی. یعنی حرفم اینه هر چقدر هم که بدونی چیه باز لذت خودشو داره، ندونی هم که 3000 برابر بدتره. یعنی اینجوری که اول اصلا میاد اینجوری که متال، یعنی اصلا موزیک عالی، همه چی فوق العاده، بعد یهو موزیک بریج رو میزنه، بعد میگه پاودر. یعنی همونجا با اولین نگاه که میشه تو دلت آب میشه و تو اصلا اینطوری که وای این هاررش رو به من نشون داد، فاز دوم متال در آورد، الان هم قراره بریم بریج. ولم کن. اپیزود 2 شد. اولش یه ذره داشتم مسخره بازی در می‌آوردم، یه ذره اصلا تو حال خودم نبودم، آدرنالین زده بود بالا، حواسم نبود که قرار بود چه تراژدی قرار طرف باشم. آقا برو بریم سیسترز تیم اپ، ترس و وحشت بعد ریلیشنشیپ ها، گاتیک ومپایرک شیت. ولی سریع اوضاع خیت شد. همون اولین دعوای خواهری که اینا داشتن، وای دقیقاً ایشا رو ناخواسته خیلی شدید و بد میزنه، سریع ذهن منو برد سمت موزیک ویدیو انمی و اون بالش بازیه. یهو به خودم اومدم دیدم چند ماه پیش من با اون فرضیه تو ذهنم داشتم اشک میریختم، خدا رحم کنه اینجا قراره چی بشه. تو ذهنم بود دقیقاً مثل فایت وای و سویکا که وای خورد زمین بعد وندر اومد بالا سرش تو سیزن 2 چطوری در میاد و مثلا اینجا چجوری قراره احساس کنه. بعد اون فرضیه اون تصوره همینجوری اشکمو داشت در میورد. حالا چرا تو اینکه خود اثر قراره چیکار بکنه، ولی فراتر از تصوراتم بود. یعنی بعد مردن وندر هنوزم داشت براش کاراکتر پردازی میکرد از طریق محیط، دقیقاً مثل کاری که اپیزود 1 سیزن 1 کرد، بدون اینکه جیس رو ببینی با جیس آشنا میشی از طریق اتاقش. ولی اینجا خیلی حس متفاوتی داشت. ما وندر رو میشناسیم، ما میدونیم چه نقشی داشته، ما فداکاریشو تو اکت 1 سیزن 1 دیدیم و حالا به این اتاق مخفی تاریک زیر سنگ ها اومدیم و انگار داریم یک گذشته‌ای رو فاش میکنیم. همین که جینکس نامه وندر به سیلکو رو خوند و این دیالوگ رو گفت، من همینطوری اصلا حالم گرفته شد. در لحظه مشخصا داستان بین جینکس و وای یا تا یه حدی شاید وای و کیت و کلا اصلا میگم اون بخش انسانی بودن قضیه، یه نامه میتونست همه چی حل کنه، میتونست این اتفاق نیفته و حالا وندر بعد مرگش هم داره به دختراش درس میده. میگم اصلا احمقانه است اکسری جاها، ولی دقیقا همینه، واقعیه همینه که نزدیکترش میکنه برای ارتباط و اون ایموشنال کانکشن رو برای ما میسازه، اون روابط انسانی، اون واکنش های شدید و عجیب و غریبی که ساده میتونستن حل بشن، اون رفتار نامتعادل و غیر منطقی در لحظه که نمیشه کنترل کرد اون احساسات رو. ولی در بین این که ما داریم به این چیزا فکر میکنیم، وارویک داشت رد خون رو دنبال میکرد و دیگه اون کول بودن رو نداشت. روابط بین این دوتا خواهر و وندر باعث شده بود اون اتمسفری که میسازه و هر تپش قلبی که شما داری و هر ضربی که میزنه صرفاً برای ترس نباشه، یه ترس خاصی رو تو خودش داشته باشه. و اینا درگیر شدن توی اون محیط تاریک و با صدای هر ضربه یک بار محیط روشن میشد و یک بار اشک من میریخت. به محض اینکه وای اومد خودشو تسلیم کنه رفت فلش بک بزنه. من همونجا بغض کردم، مثلا دیگه نیاز نبود بیشتر از این کاری بکنه. حتی اصلا نیاز نبود فلش بکی بزنن از یک باز زمانی که اصلا ما ندیدیم. چیزایی که قبلا دیدیم نشون میدادن، من همینطوری احساسی میشدم، اشکم میریخت، جوری اشک میریختم و احساسات منو درگیر کرده بود که نمیتونم الان شرح بدم. حتی خندم میگرفت اون حس. سیلیکوی رو میدیدیم که مدل موهاش دقیقاً مثل مدل موهای جینکسه. حتی همونم عزیز بود، حتی همونم عجیب و غریب بود. روابط بین این سه نفر، مامان جینکس، اون موزیکه، اون محیط، اون حسه. و حالا از فلشبک در میایم به تاریکی مطلق. اولین نوری که روشن میشه از طرف جینکسه، اما تنها نوری که توی این اعماق زیرزمین و معدن میمونه و اونجا روشن میکنه دقیقا نور خود وارویکه. اصلا
این سکانسش منو هیل میکرد. خیلی چیز عجیبه بود. نیاز بگم همونجا یکم خشکم کرد که توی اون رولر کوستر از احساسات یهو سریع رفتیم سراغ چیز بعد. یه حس اینطوری داشت که خب خدا لعنتی. خب بذار ببینیم آقا جیس و وید چی شد. خب ولی چه بگیم سرعت داره چه نه، نیاز تاکید کنم چه تو سیزن یک چینجا از پس هر اثری بر نمیاد که شما رو توی ایموشنال رنج با شدتی جابجا کنه که اذیت نشید و اون سطح از درگیر کنندگی رو هنوز داشته باشه هر چقدر بالا پایینتون میکنه و اینطوری نباشه که اگر میخواد یک لحظه تو رو بخندونه یک لحظه ناراحتت کنه تو رو از اثر بکشه بیرون. و حالا میریم سراغ جیس. حالا جیس بالاخره متوجه شده اصلا جیسه یا تاثیرات آرکن مغزش رو بین برده. هرچیه این داینامیک ویکتور و جیس دو رفتار و واکنش متفاوت به نسبت یک مسئله مثل خوندن کتابه و دو تا برداشت متفاوت داشتن، ولی با این تفاوت که آرکن یک کتاب نیست، قرار نیست همه چی جلوت باشه و بالاخره یه حقیقتی از این پازل و هر آنچه که هست رو تو داری جا میندازی و به نسبت چیزی در هر صورت کور خواهی بود و متوجه نمیشی، چه با احساسات کور باشی چه منطق چه در راستای رویات پیامبر شی، اصلا هر چیه. مهم اینه فعلا جیس اینطور به نظر نمیاد، انگار کور نیست، معلوم نیست چه وحشتی رو تجربه کرده که در آن واحد دیگه نفر اون شکلی له میکنه و تو اینطوری هولی شیت. انگار همون تصویر شاید بدترش رو از اون چیزی که هایمردینگر توی فصل یک تعریف میکرد دیده. خلاصه که درگیر حس‌های مختلفی شدم، یه ایموشنال رنج رو تجربه کردم که اصلا اینطور نم وای چی داره میشه اصلا. قبل اینکه بریم سراغ اپیزود 3 بله میفهمم که اعتراض کنه بگه اثر داره با مونتاژی بودن یک سری جا خیلی سریعتر از روایت یک سری چیزا رد میشه، ولی هنوز همه چی در خدمت داستانه، پس اوکیه. نیازی نیست داستان زان رو دوباره برامون طرح کنه یا مثلا محیطا رو آروم آروم نشون بده تا ما تو اینا غرق شیم. ما یه بار با اون محیط آشنا بودیم، صرفا نیاز کاراکترها رو ببره جلو. تکرار اون چیزا نه تنها احمقانه است بلکه هنوزم میگم باید در نظر گرفت که اصلا این همه کاراکتر رو داره دنبال میکنه و هندل میکنه و نمیشه صرفا گفت داستان دو تا خواهره و این همه چیز برای منیش کردن هست. الان شاید خودم متوجه نشم ولی امیدوارم یک دفاع و توجیه کورکورانه نباشه، ولی توی اون تصویر اولیه همه چی فعلا اوکی. رسیدم اپیزود 3 و حالا همه چی به یه لول کاسمیک رسیده بود. این آسمان و ستاره ها توی این کهکشان در عمق این وحشت ناشناخته و جنون وندر خوابیده و چشماش رو باز میکنه و موزیک ریممبر میپخش میشه و این خاطرات رنگی و شیرین و من در این لول احساسات که به اوج سوپرنچرال بودن خودشون رسیدن و توی این لول کهکشانی قرار دارن دیگه همین الان نمیتونم بدون غلط کلماتامو بنویسم و هنوز بعد گذر چندین ساعت هنوز حال عجیب و غریبی دارم. یا حتی فاصله‌ای که از موقعی که متنمو نوشتم دادم تا الان که دارم ویدیو رو رکورد میکنم بازم خیلی عجیبه. این کشتی آیا ما هنوز خواهریم؟ آیا ما هنوز خانواده ایم؟ حس این که انگار همه چی داره فیکس میشه. اما نه والتر، تو باید همه‌شو خراب میکردی. این هیولایی که فقط ازش خاطرات موندن و این پارادوکس دانش و احساسات همه چی رو خراب و عجیب میکنه، پیچیده میکنه. انقدر اینا تو کارشون خوبن و اگه سینج نبود، اگه ناکسز نبود حل میشد همه چی. خب می‌خواستی جیس رو چیکار کنی؟ خود آرکین رو می‌خواستی چیکار کنی؟ حالا توی این لوکیشن که اصلا محل خاطراته و قبلا چشم زان توش قرار داشت یهو ورق برمیگرد از طرف کیت. چقدر خوشحالم این ورقه ها برگشت، چون دقیقا واکنش من وقتی اپیزود 1 اکت 2. حالا با تمام این ورق برگشتن ها و هنر آرکین در کاراکتر دیولپمنت و قدم هایی که کاراکترها طی میکنن که بعضا حتی دنبال کردنشون رو هم سخت میکنه، انقدر مسیر پیچیده و سختی رو دارن طی میکنن که هر لحظهشون رو نمیتونیم حتی درک کنیم و متوجه بشیم و یهو اون درگیری رخ میده. جینکس کیتو نجات میده، هیچ وارمیگی میگه دست به دختر من نزن و اینطوری میگم ایول همینه اصلا همینو میخوایم. نمیشه که همش تراژدی باشه، نمیشه که همش غم باشه. تراژدی غم مساویه با اثر خوب نیست، اینو من همیشه میگم. ولی یهو جیسون میبینی و اینطوری که وای این ویکتور رو زد، وای من اینطوری بودم ببین به قولت عمل کردی، ولی الان خیلی دیره عزیزم، الان دیگه ویکتور رو زدن فایده نداره. خواهش میکنم نه. حس تسلیم شدن و دقیقاً این کلیپو داشتم
و ناامیدی و هر چیزی که واقعا شرح ندادنیه. و اگه یادتون باشه بهتون گفتم شما هر کاری کنی تریلر اسپویلت میکنه و من شخصا یادم نمیره هر چقدرم که بگذره، هر چقدرم که تریلر یک فریم مثلا بگو نشون بده، یه تریلر 2 دقیقه یک فریم داره نشون میده و اون یک فریمی که نشون داده به من میدونستم که بیخیال. یعنی حتی در حالی که ویکتور داشتم اون شکلی میدم بازم اینطوری بودم که اوکی من میدونم یه لحظه باید باشه که این عزیزان حالت اسندنسی به خودشون میگیرن. هیچ خب همونطور که اینجا گفت واسه اینا یه نقشه داره و مثل اینکه خب قراره بهش برسه و ویکتور با وندر یکی بشه گلوریوس اِوولوشن. نمیدونم باید ببینیم اکت بعدی چی میشه، ولی خب و خیلی واکنش‌های مختلفی من دیدم، چه سیزن 1 باشه چه سیزن 2 باشه، که مردم از کاراکترهای مختلف عصبیان، دنبال مقصرن، دنبال یک رفتار درست و منطقیان تو شرایطی که اصلا اون کاراکتر نه درکی از منطق داره نه اون احساسات شدید نامتعادل رو میتونه کنترل کنه. حالا اینجا هم میفهمم میشه از جیس عصبی بود، اما اینجا یه نکته‌ای داره که به این چیز اشاره کردم. همون لحظه هم میشد تقاضا داشت برای کاری که میکنه جیس و بخوای که اون کارو بکنه. یعنی با این که وارویک هیل میشه، داره تبدیل به وندر میشه برفرض و این خاطرات بیشتر از یک خاطرات قراره بمونن، با هر تراژدی و غمی که هست تو بعضی جاها میتونی یه حالت ناامیدوارانه، چطور میتونم بگم نمیدونم، اینطوری باشه که اوکی شر این چیزو فقط بکن، بذار من با تصویر و خاطرات یا هر چیزی به خاطر تراژدی پیشش نمونم، از بین ببر اون چیزی که بده رو تحت هر شرایطی به خاطر تراژدی برای من نگهش ندار. میدونم یه غم عجیبی داره ولی میدونم چه اراده‌ای میخواد که تو اون چیزا بین ببری. اونقدر احساسات منو درگیر کردی که من بگم نه بذار آرکین بمونه، نه بذار وندر هیل شه، باید از بین بره. برای همین میگم من جیس عصبی نبودم، یه حس بازم همین کلیپ رو صرفا داشتم، اینطوری بودم که اوکی کارش نمیشه کرد. همون لحظه اتفاقا من جیس میتونم تقاضا داشته باشم که جلوی این وحشت رو بگیره که اصلا معلوم نیست تکلیف این جادو چیه، این رویای چیه. و حالا که ویکتور میمیره انگار بقیه همچی شفا هم پس پیدا نکرده بودن، تو در لحظه میبینی حتی انگار بدتر شده بودن که رو وندر هم تاثیر گذاشت متاسفانه. و حالا میگم یه بلایی سرشون میاد که خدا میدونه قراره به کجا برسه دیگه، بمونه بر بعدن. و حالا که معلوم نیست تکلیف این جادو و رویا چیه، وندری بیرون میاد که انگار اشکی از خون و مذاب میریزه، دقیقا مثل من و حتی که مثلش زوزه میکشیدم، دوباره مثل من. و پایانی رو میگیره اکت 2 با دیالوگ فوق‌العاده ویکتور و لحظه‌ای رو برای من میذاره که نمیتونم بهش بر نگردم. تو یه اپیزود تو یه اکت چقدر مگه منو میتونی بالا پایین کنی آخه؟ اصلا چه چیز عجیب و غریبی است. حالا به طرز احمقانه‌ای و بامزه‌ای تو اون لحظه که غرق در اثر بودم هم بازم یه چیزی که بامزه بود کارگردان ایشا بود که وقتی اولین بار کامیونیتی دیدش واکنشش این بود که تا به حال کارگردانی رو ندیدم که کاراکتر دیزاینش چقدر داد بزنه من قراره بمیرم. ولی خب با اینکه مرد و اشک ما رو هم در آورد، صرفا یه المان اضافه نبود که یه جا پلات آرمور باشه یا مثلا به داستان توی یه لول سطحی کمک کنه که پیش بره. قرار گرفتنش کنار جینکس تو انتظارات من نبود و خیلی خوب در آورده بودن که چطور بخواد هم به این دو خواهر کمک کنه، هم واسه خودش به جز اون سکانس پایانی نقشی داشته باشه و چیزی رو روایت کنه. حتی اون تیکه‌ای که وارویک اینا بغل میکنن هم انگار اینطوری بود که وای داره وارویکو بغل میکنه، جینکس و پاودر انگار ایشا نبود. خیلی چیز عجیب و غریبی بود، کامل در آورده بود، یعنی نقش هر کاراکتر همه چی. خلاصه که اکت 2 سیزن 2 تمام شد و حالا من اینجا و این بود صحبتایی که داشتم و چیزایی که نوشته بودم و میخواستم بگم. بررسی و نکات بمونه برای ویدیو خودش. من بازم به طرز در هم تنیده شده یه سری چیزای تکنیکال، حالا ایستر اگ، نکات هر چی که باشه رو توی یک ویدیو، چند ویدیو من نخواهم کرد. اگه چند تا ویدیو کنم من باز اون خودش چون میدونم شاخه به شاخه قراره بشه درست خواهم کرد و دوست داشتم که آره فرست ایمپرشن رو این دفعه زودتر از هر چیز دیگه برسونم سر اکت 2 و حالا نمیتونم منتظر باشم که این 7 سال دیگه اکت 3 بیاد، چون بالاخره مثلا 7 سال میگذره. یاد یه خاطره بچگی افتادم که یه هفته مثل که صبحونه نخورده بودم، برگشتم معلمم گفتم آره من 7 سال صبحونه نخوردم. این الان قضیهش همونه دقیقاً. این 7 سال رو ثبت کنیم، اکت 3 بیاد و لذت ببریم. امیدوارم که از اثر شما هم لذت برده باشید. چیز دیگه ای نمیمونه از ویدیو هم همینطور. میام دوست داشتم این صحبت‌ها رو بکنم، هرچند که یه سری صحبت‌های تکراریه که خب خودتون بالاخره اثر رو تجربه کردید و دیدید. یه سری چیزا رو من دارم صرفا تکرار میکنم ولی تکرارشون هیچ چیزو برای من بی ارزش نمیکنه یا نمیگم حائز اهمیت نیست. همین، چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.